मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे همین لحظه یه خبر بدی به دستمون رسیده که بازیگر محبوبمون انا رو به بیمارستان آوردن و طبق شنیده ها گفتن خودکشی کرده، اما اینکه یه قتل بوده یا خودکشی بعدا معلوم میشه. با ما همراه باشید. تصویربردار علی. زندگی اگه باشه رویا هم هست، رویاها باشه امیدم هست، امید باشه دردم هست. و زندگی بدون درد چطور زندگی هست؟ ای عشق کجا میبری؟ حسنا معلومه کجایی؟ بله زندایی اینجام. کدوم گوری بودی؟ داشتم سیب زمینی برمی داشتم. خیلی کار میکنی نه؟ مگه نمیدونی باید صبحونه درست کنی الان داییت میاد؟ دیر شده. هی لفتش بده. الان میرم. ولش کن نمیخواد. بعد همه جا جار میزنی که زنداییم به هم ظلم میکنه. خیلی ازم کار میکشه. آبروی آدم ها همه جا میبری. من خودم درستش میکنم. خیلی خوب برو به کارت برس. صبر کن. مینا کجاست؟ مینا که کنار رودخونه است. کنار رودخونه؟ تنهایی؟ آره. تو هم گذاشتی بره. من همه چیو میدونم. همه چیو. این کارا رو واسه این میکنی که دختر من آدم بده بشه و تو هم آدم خوبه. باریکلا. درسته؟ زندایی من هیچ وقت فکر گفتم بسه. برو صداش کن الان باباش میاد. زودتر برو بگو بیاد. برو دیگه. انی انی این دختره باز امروز دیر کرد. صبح بخیر مامان. صبح بخیر رنی. تو باز دیر اومدی انی. علی ببینه چی میگه آخه. مامان نمیدونم چرا شما اینقدر از علی میترسین. بعد از دایی و زندایی تو اونو بزرگ کردی. باید مدیونت هم باشه. مدیون که هست عزیزم،
اما نمیخوام بدونه که ما اونجوری که به نظر میرسیم در اصل نیستیم. چه جوری بدونه؟ وقتی اینقدر نازشو میکشیم با این همه محبت چه نیازیه؟ نیاز عزیزم، ببین تو قبل اینکه حتی چیزی بگی همه چی رو برات فراهم میکنه. وظیفش میدونه. من براش خیلی بیشتر از پدر و مادرش هستم و خیلی چیزای دیگه. حالا تو به این فکر کن که من و تو میتونیم یه همچین زندگی رو ول کنیم. حتی میتونی تصور کنی؟ درسته. حالا آقازاده کجاست؟ الان است که بیاد. ها انی، زود برو آشپزخونه و صبحونه رو بیار. من نمیخوام که اون بدون صبحونه رو خدمتکار درست کرده عزیزم. نه مامان. یالا انی، برو عزیزم، دختر خوب. سلام عمه جان، صبحت بخیر. خوبی؟ صبح بخیر عزیزم. علی، دیشب دوباره دیر اومدی؟ آره، دیشب با سرمایه گذار جلسه داشتم. میدونم، ولی اینقدر به خودت فشار نیار، مریض میشی. تو حتما باید استراحت هم داشته باشی. من هیچیم نمیشه. دعای خیر شما همیشه با منه. کاملا عزیزم. عجب. صبح بخیر علی. صبح بخیر انی. پس خدمتکار کجاست؟ ببینم دوباره تو صبحونه درست کردی؟ آره، من به اینی گفتم که صبحونه مورد علاقت رو خودش درست کنه. یالا اینی سرو کن دیگه عزیزم. شما دوتا نبودین من چی کار میکردم؟ شما دوتا همه کس منی. تو هم واسه ما همه کسمونی عزیزم. واسه تو نکنیم واسه کی کنیم؟ بفرما علی. ممنونم. اینم بگیر. داری چی کار میکنی؟ تو کی هستی؟ ببین سوء تفاهم نشو، من ویکیم. یعنی اسمم وقاره، از لاهور اومدم. چند روزیه که شما رو زیر نظر دارم. این جواب سوال من نبود. وایسا الان بابامو صدا میزنم و اون ازت میپرسه. یه دقیقه، فقط یه دقیقه به من گوش کن. ببینید من توی یه آژانس تبلیغاتی کار میکنم. میخوام که شما بازیگر شید، برید تو سینما. ببینم چی گفتی؟ گفتم تو آژانس تبلیغاتی کار میکنم. نه، بعد از اون چی گفتی؟ گفتم میخوام بازیگر شی و وارد سینما شی، یه ستاره بشی. منظورت اینه که میشه؟ من میتونم فرصت رفتن به سینما رو داشته باشم؟ چرا که نه؟ تو خیلی خوشگلی، هیچی کم نداری. فقط یه بار با من به شهر بیا، بهت قول میدم زندگیت زیر و رو میشه.
من چرا باید به تو اعتماد کنم؟ از کجا بدونم داری راست میگی یا نه؟ آخه چرا من باید به دروغ بگم؟ کار من همینه دیگه. همه خوشگلا رو به رویاشون میرسونم. منظورم اینه که ببرمت به تلویزیون، جلو دوربین، همه آدمای معروف فقط از تو تعریف کنن. الینا، من اصلا دوست ندارم که خانومم این کارا رو انجام بده. خونه پدر باشی یه مشکله، خونه شوهر بری یه مشکل دیگه. از کی واسه خودمون زندگی کنیم؟ اون رابطه ایه که فقط باید تحمل کرد، همون بهتر که زودتر تموم بشه. تمام روز دست تنهایی کارهای خونه رو انجام میدم، هیچ کس هم کمکم نمیکنه، همش کار و کار. بله خانم، چی میگی؟ باز چی شده؟ چی بگم؟ همه روز تنهایی کار کردم. دخترها کجا؟ دخترها؟ اون مینای بدبخت که شب تا صبح درس میخونه، بازم صبح زود میخواست کمکم کنه، نذاشتم. میمونه خواهرزادت، اونم از کار اصلا خوشش نمیاد، دست به سیاه سفیدم اصلا نمیزنه. آخه خانم، اون دختر اونجوری نیست که. یعنی من دروغ میگم؟ لا اله الا الله، من نمیگم تو دروغ میگی. اون دختر یتیمه، به این فکر کن و ازش بگذر. منظورت اینه که من بهش ظلم میکنم؟ مگه نه؟ محض رضای خدا یه بار فکر کن، اون یه الف بچه بود که آوردیمش و مثل دختر خودمون بزرگش کردیم، حق دخترمون رو بهش دادیم. من نمیگم تو لطف نکردی، اما حق اونم به گردن منه. ماهر خانو که حتما اسمشو شنیدی. خدا جونم، ماهر خانو تو وارد سینما کردی؟ اوی مینا، اوی مینا. چیه؟ چی شده؟ من باید برم، بعدم میبینمت. مینا بیا. اومدم. چی شد راستی آخه؟ بگو ببینم خونت کجاست؟ یعنی فعلا کجایی؟ من اون کنار پل یه مسافرخونه است، اونجا. مسافرخونه؟ اگه نمیتونی اونجا بیای یه جا دیگه قرار میذاری. مینا بعدم میبینمت. اومدم. کجایی تو؟ از که یه دنبالتم. کنار رودخونه بودم. داشتی با کسی حرف میزدی؟ کی؟ چی میگی تو؟ آها، فکر کردم داری با کسی حرف میزنی. بیخیال، زندایی صدات میکنه. بازم یه عالم دعوام کرد. این که عادت هر روزشه، واسه هر چیزی دعوا میکنه. زندایی راست میگه، من باره روی دوشتونم. کاش همون موقع با مامان بابام یه جا میمردم. تو دیوونه شدی؟ مگه تو نمیدونی که من و بابام چقدر تو رو دوست داریم؟ یالا الان بخن عزیز دلم. حالا بیا بریم، زندایی منتظره، دوباره به خاطر تو منو دعوا میکنه. بریم. باشه میریم، اما اول از مغازه اکرم سیدی فیلم میخرم. بعد تو دیوونه شدی نه؟ بریم خونه. اگه زندایی بفهمه معلوم نیست چه بلایی سرم میاره. بیا بریم. چجوری بفهمه؟ ما که یواشکی میبینی. بریم. تو آخرش منو به کشتم میدی. حسنا ترسو نباش، بریم. را بیا. تو چرا اینقدر عصبانی میشی؟ من که فقط اینو میگم که الان مینا دیگه بزرگ شده، باید به فکر ازدواجش باشی. خب مشکلش چیه؟ حبس عبدالقادر دیگه داره تموم میشه. عبدالقادر؟ اون که خواهرشو کشته؟ آره؟ خواهرش فرار کرد و آبروشو برد، بایدم میکشتش. اما ولی و اما و اگر نداری. من به عبدالقادر قول دادم، به قولم هم عمل میکنم، مرد و حرفش. چی شده؟ من دیگه نمیتونم. بیا بریم، الان پیدامون میکنم. بیا بریم دیگه.
یالا بیا. داداش ببخشید تقصیری نداره. این به خواهر قادرخان چشم داشته. وقت میگه تقصیری نداره. اره داداش لطفا ما رو ببخش. بخشش که برای اشتباهه، اما گناه فقط جزا داره. عبدالقادر اینو ولش کن. گناهکار تو منم. من هر کاری میخوای بکنی با من بکن. اینو ولش کن. یه ول کردم. چیو میبینین؟ شما فکر میکنین من دل ندارم؟ آره؟ من به فکر خواهرم نیستم؟ برین، کاری ندارم. ممنونم داداش. من از خواهرت خیلی خوب مراقبت میکنم. داداش یعنی ما رو بخشیدی؟ آره بخشیدم. بیا بریم بانو. چی کار کردین آقا؟ بی خیالشون شدی؟ آره بی خیالشون شدم، اما برای همیشه. عبدالقادر آزاد شدی، بیا برو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. زندایی بده من جمع میکنم. برو اونور. لازم نکرده. دختره همه پولای ما رو داره بالا میکشه. این مظلوم نمایی برای چیه؟ تو اصلا دلت برای ما نمیسوزه. تو آخه چرا از اینجا نمیری؟ زندایی من کجا برم؟ آخه من غیر شما کیو دارم؟ برو به جهنم. برو شرتو کم کن. بس دیگه. اینجا خونه است، نه یتیم خونه. ما شکم خودمون رو به زور سیر میکنیم. یکی هم تویی که خواسته ها تمومی نداره. بگیر. این خونه هم بگیر. این لباسا هم بگیر. چی شده مامان؟ چرا این بیچاره رو دعوا میکنی؟ بیا. اومد. حالا تو برو وکیلش شو. آخه مگه چی کار کرده؟ چی کار کرده؟ دیشب به بابات میگفت که دانشگاه اسمشو بنویسه. مگه اونجا مجانی اسمشو مینویسن؟ باید بابات پول بده. پول دانشگاه رو که باید بابات بده. بعد پول ازدواج تو رو باید از کجا بیاره؟ ازدواج منو از سرت بیرون کن. اونو فراموش کن مامان. فراموش کنم؟ تو چی گفتی؟ همینیو میشنوی که گفتم. الانم بریم به من غذا بده. بریم دیگه مامان گشنمه. های حسنا، منو ببین.
از دست این. الان میام اونجا. حسنا چیه؟ چرا گریه میکنی؟ تو که عادت مامانو میدونی، سر هر چیزی الکی گیر میده. گریه نکنم چیکار کنم؟ آخه تقصیر من چیه که یتیمم؟ میزنم تو یتیم نیستی. پس دایی چیه؟ منم دوستت دارم. یالا تمومش کن دیگه. بذار گریه کنم. باشه خوبه گریه کن. بعد اون باید حاضر شی. چرا؟ اوه فراموش کردی؟ شب باید به مراسم حنه سمینه بریم. من نمیرم. رفتنو که باید بری حسن دوست داشتنی من. اگه نری فردا عروسی خودت کسی نمیاد. پاشو ببینم. پاشو نکن قلقلکم میاد. وایسا خب منم قلقلکت میدم دیگه. نکن دیگه مینا نکن. بودو برو ببینم. بودو مکنه قلقلکت میدم بابا. عبدالقادر، الان ما تو رو مجبوریم آزاد کنیم، چون که قانون همیشه یه شاهد میخواد که ما نداریم. میدونم تو این منطقه نفوذ زیادی داری، اما یادت باشه من همینجوری ولت نمی کنم. منو که باید آزاد کنی افسر پلیس، اما این چهره مجبور تو رو که میبینم خیلی دلم برات میسوزه. خفه شو! دست و پای منو قانون بسته، وگرنه من قاتلایی مثل تو رو با دستای خودم میکشم. افسر پلیس، من شما رو، قانون تو، همه رو میشناسم. هر دوتاتون خیلی ضعیفین، کاری نمیتونیم بکنیم. به مرور زمان معلوم میشه خون اون بیگناه ها گردنته و تو نجات پیدا نمی کنی. آقا وسیله‌های عبدالقادره. DDTV شبکه محبوب فارسی زبان در آمریکا. سابسکرایب کنید و تمام سریال های مورد علاقه خود را در سراسر دنیا تماشا کنید. مامان چرا به علی نمیگی؟ اونو زیادی راحت گذاشتی. حتی شرکتم خودت میری ولی واسه هر قرون باید بهش حساب پس بدیم. تو رو کی؟ ببیننی هرچی نباشه همه چی امانته. هر چیزی که هست مال علیه. من بدون اجازهش که نمیتونم هیچ کاری انجام بدم عزیزم، اینو بدون. علی تو اینجایی؟ من فکر کردم شرکت رفتی. چی شده همه جان؟ هیچی. چی شده؟ از چیزی نگرانی؟ نه هیچی. عمه جان حالا به من نمیگی؟ اون راستش تولد عینی نزدیکه. جوونه دیگه عزیزم، میخواد با دوستاش تولد بگیره. اگه باباش زنده بود میتونست یه کاری کنه. عمه فقط همین قدره. شما همه عمر از من مراقبت کردی. من الان هر چی دارم به خاطر شماست و شما به گردن من کلی حق دارین. انی تو چرا عمه رو اذیت میکنی؟ تو هر چی میخوای یا هر چی نیاز داری فقط به من بگو، باشه؟
کارتمو بگیر. مرسی. خب عمه جان، من باید برم، خیلی دیرم شده. علی، اگه بیای خوشحال میشم. یه خورده سخته ولی تلاشمو میکنم. خوبه. مامان، من علیو دعوت نمی کنم. چرا دعوت نمی کنی؟ هرچی نباشه میخوای تمام عمرتو باهاش بگذرونی عزیزم. مامان، هیچ وقت اینجوری نمیشه. ببینید، من تو آژانس تبلیغاتی کار میکنم. میخوام که شما بازیگر بشید، وارد سینما بشین. این دیگه از کجا اومد؟ عبدالقادر، تو حبس بودم نه؟ همینو میخوای بگی؟ هیچ زندانی نیست که عبدالقادر رو حبس کنه به جز این چشمای خوشگل تو. اسیر کرده بدجوری ما رو. بابام خونه نیست، برو ببینم. پس مامان که خونه است نه؟ مینا عبدالقادر اومده. سلام علیکم خاله. علیک سلام. عبدالقادر، تو که همین که از زندان در اومدم مستقیم اینجا اومدم. آها. اینطوره که یه امانتی دستتون دارم. به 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 به، پسرم عبدالقادر اومده. شما به چی زل زدید؟ یه چایی، شیرینی، چیزی بیاری؟ آقا صاحب امروز واسه تصمیم گیری اومدم. بفرما بشین. بشین عزیزم. آقا صاحب عروسی رو زودتر رو به راه کن. من دیگه نمیتونم منتظر بمونم. باشه، هر چی تو بگی همون میشه. بگم شاسینی هنو کجامون، بیار دیگه، زود باش. ماشالله. اینجا چی کار میکنی؟ برادر عروس دوستمه. بگذار یه چیزی بگم. بگو. امشب خیلی خوشگل شد. در مورد پیشنهادم فکر کردی؟ چه پیشنهادی؟ الان که تو اینجا پیش منی، به نظرت به این معنی نیست که تو هم میخوام؟
باید راجبش فکر کنم. باشه مشکلی نیست، اما من منتظرم. تو اینجا چی کار میکنی؟ به تو چه ربطی داره؟ تو زن آینده منی یا؟ زن آینده کورخوندی. از این به بعد جلوی راهمون نمیگیری عبدالقادر. یه بار زن من بشی بعد همه راهات از من شروع و به من تموم میشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بیا. ممنون. بابای مینا، یه بار دیگه فکر کن. درباره چی؟ در مورد ازدواج مینا. فکر کردن نداره که. بعدم من بهت گفتم، به عبدالقادر قول دادم. درسته، ولی مینا باسواده، عبدالقادر سواد نداره. میدونی متعصبم که هست. متعصب بودن که از خاصیت بلوچ بودنه. و مونده یه درسش. درس چه ربطی به ازدواج داره؟ عبدالقادر به همون خیلی لطف کرده، خیلی هم به همون کمک کرده. راحتی امروزمونو مدیون عبدالقادری. شما درست میگین، اما بازم بهش فکر کنین. مینا مگه قبول میکنه؟ مینا چرا قبول نکنه؟ نیازی هم نیست ازش بپرسی. ببین شایسته، من نمیتونم با عبدالقادر در بیفتم. اون اینجا خیلی قدرت داره. اگه ما برخلاف میلش کاری کنیم، اون نمیذاره ما اینجا زندگی کنیم. دفعه آخرت باشه این حرفا رو میزنی زن. آره، به مینا بگو اون باید ازدواج کنه، اونم با عبدالقادر. وای، عجب چهره خوشگلی داره. اگه این به دامم بیفته، وای، کل زندگیم عوض میشه. الو جون دلم، کجایی تو؟ یه بارم به هم زنگ نزدی. میدونی چقدر ناراحت شدم. نمیخوای دیگه برگردی؟ نه بابا، میخواستم بهت زنگ بزنم. مگه میشه عشقمو فراموش بکنم؟ میدونی که ما که مثل شما ملکه نیستیم. باید کار کنیم تا خرج زندگیمون در. من چند بار بهت گفتم که بعدی میگم یه کار خوب واسه جور کنه. من نمیخوام قبل از عروسی مدیون تو و خانوادت بشم. ولی چرا؟ بعد از عروسی ما تو جزی از این خانواده میشی و همه چی مال تو میشه. منم منتظر همون روزم که تو مال من بشی. کی برمیگردی؟ 1-2 روز دیگه. زودتر برگرد دیگه. نمیتونم منتظر بمونم. باشه میام، اما چی شده ویکی؟ چرا ساکت شدی؟ من یکم پول لازم دارم. اگه بهم بدی زودی بهت میدم. این چه حرفیه که میزنی؟ مگه پول من و تو داره؟ هر چقدر بخوای برات میفرستم. مرسی انی، خیلی دوستت دارم. من هم دوستت دارم. زودتر بیا، دلتنگتم. چی کار کنم؟ پیشنهاد ویکی رو قبول کنم یا نه؟ گیریم قبول کنم؟ اون وقت بابامو چی کار کنم؟ نه، هیچ وقت. و اون عبدالقادر، اون که شاید در جا منو بکشه. چی کار کنم؟ تو اینجایی؟
من همه جا رو دنبالت گشتم. چی شده؟ تو ناراحتی؟ چرا باید ناراحت باشم؟ ببینم خب پس چرا دمقی؟ هیچی حسنا. حتما که یه چیزی هست. خب عبدالقادر چی گفت؟ خفه شو. من اذیت نکن دیگه. ای ناراحت نشو دیگه. اذیتم نکن. ای بابا بلم کن، دست سرم بردار. ببینم مینا کجاست؟ نمیبینمش. میخوای کجا باشه؟ واسه خودش میچرخه، مشغوله، همه روزو داره کار میکنه. دایی جان، داداش قادر اومده. اینو چرا اینجا گذاشتی؟ سلام علیکم. سلام قادر خان، حالت چطوره؟ بشین بشین عزیزم. اینو بردار ببر تو آشپزخونه. ببر. چای بیارم؟ آره بیار، چای بیار. عبدالقادر پسرم، صبح به این زودی اومدی، خیر باشه. آره خیره. آقا صاحب، میدونی که من بزرگتری ندارم، واسه همین گفتم خودم بیام اینجا و راجع به خودم صحبت کنم. آره بگو. من میخوام که هرچه زودتر من و مینا ازدواج کنیم همونجا. دیگه نمیتونم منتظر بمونم. عالیه، در کار خیر حاجت هیچ استخاره نیست. بچه خوبه. من فردا چند تا دوست آشنامو میارم که اینجا عقد کنیم. حرفت درسته، اما ولی چه عجله‌ایه؟ از مینا هم باید بپرسیم. چرا؟ ببینم مینا اعتراضی داره؟ آقا صاحب، میدونی اگه از طرف تو جواب رد باشه نتیجهش خیلی بد میشه. هوی ببین چیکار کردی؟ मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.